فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شنوندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم بتونیم در راستای بهبود و بهینه کردن عبادات خودمون و خصوصا نمازهای 5 وقتی که روح و روان ما به اون ارتباط داره پیشگام باشیم. با درک مطالب و مفاهیمی که ما در ضمن این عبادت عظیم و با ارزش به زبون میاریم خواهیم تونست مفهوم و حقیقت و معنویت و تداعی معانی و مفاهیم این عبادت رو در ذهن خودمون داشته باشیم و تأثیر صحیح رو بر خودمون بذاریم. بارها گفتیم که به هر اندازه ما در جریان و در تصور ما معانی و مفاهیم عبادات و اذکار و نیایش ها و ستایش ها بیشتر قرار بگیره، به همون اندازه تأثیر این عبادات در ما بیشتر خواهد بود. در این برنامه ادامه اذکار و دعاهایی که در نماز ما به زبان میاریم، بعد از افتتاح نماز رسیدیم به رکن دوم نماز که رکوع هست. رکوع یکی از مواردی هست که با یک حرکت معین یا با یک نمایش بسیار ارزنده و با ارزش در مقابل پروردگار خودمون اظهار خشوع و تذلل و استسلام و اطاعت و فرمان برداری میکنیم. مظاهر عبودیت ما در این نماز بخشش عملی هست و بخشش قولی هست. این چیزی متعلق با عمل هست، با قیام، با رکوع و با سجود شکل میگیره. قیام خاضعانه و رکوع خاشعانه و به همین صورت سجود خاضعانه در مقابل پروردگار متعال. و زبان هم اذکار و دعاهای معینی رو به زبان میاریم که همه اینها عبادت ما رو تعبیر کن است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در روایتی که امام مسلم آوردن از حضرت ابن عباس رضی الله عنه فرمودند که انی نهیت ان اقرأ القرآن راکعا او ساجدا. من شدم از اینکه قرآن رو در حالت رکوع و یا در حالت سجود بخونم. قرآن کلام الهی هست و موقعیت رکوع و سجود موقعیت تذلل و خواری هست. در نتیجه شایسته تلاوت قرآن این دو موقعیت نیست. باید ما با ادب معین و با یک نشست لایق و شایسته به کلام الهی تلاوت قرآن رو انجام بدیم. خیلی ها شاید بی‌پروا باشند در این باب که خوابیده یا در حالتهای غیر در ضمن ادبیات یا در ضمن رفتار اجتماعی غیر مؤدبانه کلام الهی رو به دست بگیرن و بخونن و احساس کنن که ما داریم تلاوت بکنیم و هیچ گونه اهانتی به کلام الهی نشده. واقعیت اینه که اینها اهانت نیست، ولی در کل عدم رفتار مطابق با مقام و جایگاه قرآن کریم است. یعنی اینکه شایسته قرآن این هست که ما
وقتی که برمیداریم دست بهش میزنیم تلاوتش میکنیم در وضعیتی باشیم که اون وضعیت حرمت مقام و عظمت این کلام رو پایین نیاره. به خاطر این میبینیم که خانومی که در دوران ماهانه خودش هست دست به قرآن نمیزنه، اگر دستم بزنه با یک پوششی میزنه. قرآن رو به جایی که لایق و شایسته نیست بردن حرام هست، مثلا دستشویی و امثال اینها. به همین صورت میاییم در بحث رکوع و سجود هم پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که من نهی شدم، من شدم از اینکه در حالت رکوع و یا سجود کلام الهی رو تلاوت کنم، چون این موقعیت تذلل و خواری هست. در نتیجه کلام الهی در این موقعیت خونده نمیشه. چیکار بکنیم؟ گفته میشه که فاما الرکوع فعظموا فیه الرب. در رکوع تعظیم پروردگار متعال رو بکنید. فعظموا فیه الرب، عظمت الله متعال رو به زبان بیارید. مقام بالا و والای پروردگار متعال رو در ذهن خودتون تداعی کنید و به زبان خودتون اقرار و اعتراف کنید. و اما السجود، اما در سجده فاجتهدوا فی الدعا، تلاش بکنید در دعا کردن. سعی و تلاشتون باشه در دعای بیشتر. چرا؟ فقمن ان یستجاب لکم، در موقعیت اولایی هست که به اجابت دعای شما بشه. الله متعال در خاتمه سوره اقرا میگه که واسجد واقترب، با سجده قرب الهی رو حاصل کن. در این معنا و در سایه این معنا پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که اقرب ما یکون العبد الی ربه و هو ساجد، نزدیکترین موقعیتی که بنده به الله متعال قرار داره در حال سجده است. قرب به الله در نیکوکاری محقق میشه و بهترین کار نیک سجده کردن به درگاه الهی هست. در نتیجه این موقعیت دعا هست. فاکثروا فیه الدعاء. به همین صورت همین روایت رو حضرت علی آوردن، بخش اولش رو از حضرت علی روایت شده که قرائت در حالت رکوع و سجود پیامبر صلی الله علیه و سلم ازش منع کردند. در نتیجه اولین نکته‌ای که ما در رکوع باید در نظر بگیریم این هست که در حالت رکوع موقعیت تعظیم پروردگار متعال است. وقتی که آیه فسبح باسم ربک العظیم نازل شد، رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند که اجعلوها فی رکوعکم، این ترکیب رو یا این ذکر رو، تسبیح پروردگار سبحان ربی العظیم رو در رکوع خودتون قرار بدید. و سنت هم هست که این رو به طور وتر بگیم، 1 بار یا 3 بار یا 5 بار یا بیشتر، حداقل 1 بار. و بر اساس امری که الله متعال کرده فسبح باسم ربک العظیم، و بر اساس امری که پیامبر صلی الله علیه و سلم کردن صحابه رو که اجعلوها فی رکوعکم، قول راجع این است که تسبیح گفتن حداقل 1 بار
در رکوع واجب هست، یعنی باید بگید. به صرف نظر از بحث حکمی این موضوع، مهم اینجاست که رکوع جای تسبیح پروردگار، تعظیم پروردگار هست و تعظیم پروردگار در واقع در راستای تسبیح او است. یعنی اینکه مقام و جایگاه الله متعال رو وقتی که ما به درستی میخوایم تعبیر کنیم، به طور طبیعی منزه میکنیم اون رو از شرک، منزه میکنیم از شبیه، منزه میکنیم از هر گونه نقص و عیب، منزه میکنیم از هر صفتی که شایسته و لایق اون نیست. بندگان این صفات رو به الله متعال نسبت میدن. منزه میکنیم از هر عمل کردی که بندگان انجام میدن و در واقع در محضر رب ذوالجلال نباید انجام بدن. منزه میکنیم از هر نافرمانی که و گستاخی که خلق در محضر رب ذوالجلال مرتکب میشه ولی در واقع نباید مرتکب بشه. منزه میکنیم از تمام عقاید باطل و اندیشه های کجی که در ذهن بشر جا گرفته ولی اون اندیشه ها اصل و اساس شرعی نداره. تسبیح میکنیم، منزه میکنیم پروردگار متعال رو از هر گونه شرک و از هر گونه نقص و از هر گونه عیب و از هر گونه امور فعلی یا قولی که به او نسبت بدیم یا در مقابل او انجام میدیم ولی شایسته این امور نیست. عظمت پروردگار متعال یکی از محوری ترین معانی و مفاهیم عبادات ما است، عبادت نماز ما است. عبادت نماز ترکیبی است از تکبیر، از تعظیم و تسبیح پروردگار متعال و در مجموع حمد الله متعال. اینا محورهای نیایش در دین اسلام است: تکبیر، تعظیم، تسبیح، حمد. این 4 تا محور اساسی نیایش ها و اذکار ما هست. هرچی ما بگیم از نیایش و اذکار از این محورهای 4گانه بیرون نیست. سبحان ربی العظیم، منزه از پروردگار متعال، رب ذوالجلال عظیم. در روایتی با حمد اومده و در روایتی هم بدون حمد اومده. سبحان ربی العظیم و بحمدهی، یعنی و همراه حمدش، یعنی هم حمدش رو میگم هم تسبیحش میگم، تسبیح اون پروردگاری رو میگم که عظمت و کبریا خاص او است. در این ذکر معانی و مفاهیم بسیار زیادی هست که به هر اندازه ما بگیم کم گفتیم. به خاطر این میبینیم که خیلی از صحابه همین معنا رو مقداری وسیعتر و گسترده‌تر به زبان میارن. ما در روایتی داریم که عادت یکی از صحابه وارد مسجد میشه و الفاظی رو به زبان میاره. انشاءالله این روایت رو مفصل بهش خواهیم پرداخت به مورد تایید رب ذوالجلال از طریق نبیش قرار میگیره. در حدیثی که حضرت علی رضی الله عنه روایت میکنن در مورد نماز پیامبر میفهمند که اذا رکع یقول فی رکوعه، هنگامی که رکوع میکردن پیامبر صلی الله علیه و سلم در رکوع خودشون میفرمودند که اللهم لک رکعت، پروردگارا برای تو رکوع کردم. در واقع این درش اگرچه اللهم هست ولی درش طلب نیست، دعا نیست، درش در واقع ستایش هست. برای تو رکوع کردن، خالصانه در قبال تو سرخم کردن و بک آمنتو، و به تو ایمان آوردم.
به الوهیتت، به یکتاییت، به بزرگیت، به عظمتت، به کبریای تو، به وحدانیتت ایمان آوردم. و لک اسلمت، و در مقابل تو تسلیم شدم، تسلیم امر تو شدم، تسلیم احکام و شریعت تو شدم. و علیک توکلت، و بر تو توکل کردم، به تو اتکا کردم، امر خودم رو به تو سپردم. انت ربی، تو رب من هستی، تو پروردگار من هستی، تو مدبر امور من هستی، تو اداره کننده جهان و خلائق هستی که من هم ضمن این جهان و خلائق هستم. هیچ احدی اداره و سرپرستی جهان رو به عهده نداره. مالک این جهان هم تو هستی، مدبر این جهان هم تو هستی. رب هم به معنای مالک هست، هم به معنای مدبر و اداره کننده هست. هیچ کسی با تو شریک نیست. خشع لک سمعی، گوش من در مقابل تو سر تسلیم فرود میاره، یعنی شنوای امر تو هستم و خاضعانه به گفته تو سر تسلیم خم میکنم. و بصری، و بینایی من هم تسلیم امر تو هست. و مخی، و مغز و دماغ من هم تسلیم تو هست، خاشع در مقابل تو هست. و عزمی، و استخوانهای من، و عصبی، و عصبهای من لله. و ما استقلت به قدمی لله رب العالمین، و اون چه که بر اون قدمهای من استوار شد، همه بر هر چیزی پایدار موندم، هر مسیری رو قدم برداشتم برای الله و در تسلیم امر الهی قدم رو برخواهم داشت. این مجموعه ذکری که درش بعد از تسبیح میگیم سبحان ربی العظیم میگیم، تعبیر کن در واقع همون معنای سبحان ربی العظیم رو باز میکنه که تسلیم امر تو هستم الله متعال. چشم من، گوش من، مغز من، قدمهای من، کل حیات و زندگی من تسلیم امر تو هست. وقتی که به رکوع میریم و سبحان ربی العظیم میگیم، باید تمام این معانی رو در ذهن داشته باشیم و این ذکر رو هم به خاطر بسپارید تا اینکه بهتر بتونید عبادت رب ذوالجلال رو به جا بیارید. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.